آقا ارادت خیلی مخلصم. امروز باز اومدیم به خیابونای گرم ابرقو و کم کم داریم با ابرقو کامل آشنا میشید تا یه بنلی رو بررسی کنیم. بنلی TNT 150 آی یا به قولی همون بنلی 150 نیو فیس که بنلی یه مارک قدیمی ایتالیاییه ولی خیلی سال چینی ها خریدنش و این موتور یه موتور کاملا چینی حساب میشه که فروش خوبی داره توی بازار، که امروز اومدیم کامل با هم تست رایدش کنیم، تست شتاب، سرعت و همه اینا رو بگیریم. آقا قبل از اینکه بریم سراغ خود ویدیو حتما چنل رو سابسکرایب کنید، زنگوله بغلش رو بزنید، این ویدیو رو لایک کنید، هر نظری کامنتی دارید ببینید و کلی ویدیو از تست رایدا و آموزشی های دیگه توی چنل هست که میتونید ببینید. پس چنل گیر و پاج رو سابسکرایب داشته باشید چون همیشه چیزی برای یاد گرفتن هست. خب همین اول بریم با یه سری مشخصات فنی شروع کنیم که البته تو هر سایتی هم میتونید بخونید ولی باید بدونیم با چه موتوری طرفیم، بعد بریم سراغ تست رایدش. خب این یه موتور تک سیلندر 4 زمانه 4 سوپاپه که میل بادامکش OHC یعنی تک میل بادامکه و 150 سی سی حجم موتور، البته 149 نیم سی سی که این موتور میتونه 13 اسب بخار تقریبا توی RPM 9000 بده و 12 نیوتن گشتاور توی RPM 7000 بهمون بده. انجین این موتور دوشمه که جلوتر کامل راجع بهش صحبت میکنم، تماما انژکتوری هم هست، EFI و سیستم احتراقش هم که TLI تراکم این موتور خیلی مهمه که جلوتر باز خیلی راجع بهش صحبت میکنم. 9.8 به 1 که اکثرا با تمام بنلیا فرق داره. گیربکسش هم یه گیربکس 5 سرعت هست، یعنی 5 دنده است این موتور که یکی پایین 4 تا بالا میخوره و زنجیرم هست. سیستم خنک کننده روغن رو داره، یعنی رادیاتور رو روغن داره و به وسیله اون رادیاتور روغن خنک میشه که انجین رو هم خنک میکنه و کلاچش کلاچ خیس صفحه روغنیه که تقریبا گیربکس خوبی داره، دنده خیلی خوب جابجا میشه و سیستم پاشش پرفشار روغن رو هم داره این موتور. خب این موتور یه جورایی جایگزین TNT 15 بنلی شد که البته خیلی تفاوت میکنه با هم، چه از لحاظ طراحی، چه از لحاظ شاسی، چه از لحاظ انجین و اونو اصلا توی ویدیوی جدا بررسی میکنیم. امروز خیلی کاری به تفاوت این دوتا موتور نداریم. چی شد؟ یا خدا. خب خیلی کاری به تفاوت این دوتا موتور نداریم ولی در کل مثلا شاسی این موتور کامل تغییر کرد، شد نردبونی به قولی عین حالا بنلی 250 نیو فیس که خیلی همین موتور اصلا شبیه اون موتوره، یعنی شما فقط یه جورایی حجم انجین رو میبینی، سایز انجین رو میبینی کوچیک‌تره، میفهمی که این موتور بنلی 150 نیو فیسه وگرنه خیلی شبیه. و خیلی چیزای این موتور شبیه بنلی 180 میمونه. حالا اصلا شبیه نمیشه گفت، کامل مال خود بنلی 180، مثل کمک فنر تلسکوپی جلو که معکوس شده توی این موتور، دیسک چرخ جلوش، رینگ و چرخ موتور که کاملا دقیقا همون چرخ و رینگیه که روی بنلی 180 استفاده شده و در کل میشه این موتور یه جورایی میانگین از 180 و 250 بنلی دونست. خب کیفیت سواری موتور واقعا یکی از نقاط قوتشه به خاطر اینکه زین نرمی داره، باک خوب طراحی شده، این قسمت اذیت نمیکنه آدمو، بالای باک خیلی خوبه، پا قشنگ زیر باک قرار میگیره و خیلی سواری نرم و راحتی بهتون میده. فرمون هم خوبه، تقریبا یه فرمونه یه تیکه، یه فرمونه تو دست که خیلی احساس خوبی داره نسبت بهش. حالا هم خیلی عقب نیست که اذیت کنه، هم خیلی جلو نیست که اذیت بشی و قدم متعادل. من قدم 180 که دستم خیلی روی این موتور اوکیه. آینه های موتور هم خوبه، دید خوبی داره، یعنی شما راحت میتونید عقب رو ببینید و 1 کیلومتری داره که حالا شنیده بودم توی روز خیلی دید خوبی نداره ولی من امروز خیلی مشکلی باش ندارم و دیدش خوبه.
توی صفحه کیلومترش هم نمایشگر دنده داره و قسمت بنزین و کیلومتر رو خیلی چیزا نشون میده. بعد کیلومترش رو با هم کامل میبینیم و در کل سواری نرمی هم داره، حالا مخصوصا به خاطر کمک فنر جلوش که تلسکوپی معکوس شده که تقریبا 110.5 میلیمتر هم جابجایی داره. سواری نرم و خوبه، اذیت کننده نیست. کمک فنر عقب هم یه مونوشاکه که قابل تنظیم هم هست، اونم تقریبا بد نیست که حالا به نسبت این ماشین رو رد کنیم به نسبت خوبه، سواری نرم و اوکیه. هندلینگ هم به نسبت خوبه توی این رنج موتورها، واقعا هندلینگ خوبی داره. موتور تو دست و خوبه و قابل کنترله با اینکه لاستیک‌ها ایرانی اساس. و در مورد رینگ‌ها و لاستیک‌ها هم صحبت می‌کنیم. شعاع دور زدن خوبی هم داره، خیلی راحت شما میتونید دور بزنید. فقط یه مشکلی که توی این موتور میتونید ببینید شتاب پایینه این موتوره که شتاب پایینه، خیلی نمیتونی باش توی مانورها یه جورایی ازش استفاده کنی و شتاب پایینش هم یه جوری دوباره میره بحث انجینش میشه که الان میخوام درباره انجینش صحبت کنم باهاتون. همه بنلیا اکثرا اصلا به این معروفن که موتورهای سوسولی هن، زود خراب میشن و دلیل اصلی این خرابی زود تو بقیه بنلیا به خاطر تراکم بالاشونه که 11.5 12 به 1 حدودا هستن و دقیقاً شتاب یه موتوری مثل لئونچینو هم به خاطر همون تراکم بالا. ولی توی این موتور شما تراکم 9.8 به 1 داری، به خاطر همین شتاب کمتر میشه. ولی از اونور به خاطر اینکه تراکم پایینه خیلی فشار کمتری به موتور میاد و یه جورایی موتور جون سفتیه و به قول خودمون خرکاره. یه جورایی منو یاد یاماها صدای قدیم میندازه که به قولی هر جور بهش گاز میدادی میرفت و این خوبه. استهلاک پایینی داره این موتور، مثل بقیه بنلیا نیست. خیلی به روغن حساس نیست، ولی روغنی که هم خود شرکت پیشنهاد کرده هم من بهتون پیشنهاد میکنم برای هر موتوری، مخصوصا این موتور روغن با کیفیت بالا و تاییدیه جاسوی MA2 بریزید، حالا یا MA یا MA2 که خیلی کمک میکنه به نگهداری موتور، به عمر طولانی تر موتور. و این موتورم از 2 تا شمع استفاده میکنه و این 2 شمعش چجوریه؟ توی زمان مختلفی جرقه ایجاد میکنن هر کدوم از شمع‌ها که یکیش باعث احتراق میشه و شمع دوم که جرقه میزنه باعث میشه که اون مابقی سوخت ناقصی که هست سوخته بشه. به خاطر همین آلودگی این موتور فوق‌العاده کمه و حالا به نسبت قدرت خوبی هم داره این موتور و تکنولوژی 2 شمعش رو من دوست داشتم. یه شمع این ور سیلندره، یه شمع اون ور سیلندره. در کل انجین خوبی برای این موتور طراحی شده و برای مصارف شهری خوبه. خیلی هم بازار خوبی داره. اصلا شما یه چیز درباره بازار بگم، شما وقتی میخوای ببینی یه موتور مشتری ها ازش راضی هستن یا نه، ببین که فروشش چقدره. خب فروش این موتور تو نمایندگی ها، یعنی فروش صفر این موتور واقعا خیلی زیاده. ولی وقتی میری یه سایت هایی مثل دیوار، باما و این چیزها رو چک میکنی، میبینی فروشنده های دست دوم این موتور خیلی کمن و دقیقاً به خاطر اینه که کیفیت بالایی داره این موتور و کسی هر که خریده راضی بوده. دقیقاً اگه همین کار رو شما انجام بدی روی بنلی 180، یعنی بری توی دیوار دنبال بنلی 180 بگردی، ببینی خیلی موتور کم کار کرد از بنلی 180 هست که میخوان بفروشن. این به دلیل اینه که خب مشتری راضی نبوده از اون موتور و واقعا من خیلی
این موتور رو به بنلی 180 ترجیح میدم. یه جورایی بنلی 180 فقط خوشگله، ولی این یه موتور خرکار جون سفته که رانندگی باشم کیف میده، لذت داره. البته اینو هم در نظر داشته باشین که هر موتور رو با رده قیمتی خودش، رده حجمی خودش مقایسه میکنن و اگه من میگم کیفیت سواری خوبی داره، هندلینگ خوبی داره، دارم با خودش و هم رده های خودش مقایسهش میکنم. مثلا شما این موتور رو نمیتونی با نمیدونم بنلی جوف مقایسه کنی یا با یاماها امتی مقایسه کنی، چون کلا اونای موتورهای دیگه ای هستن و اینای موتورهای دیگه از لحاظ قیمتی هم همینجور. خب بس تلخ قیمت شد و قیمت هایی که این روزا خیلی افتضاح شده و هی هم داره افزایش پیدا میکنه. الان اوایل تیر ماهیم و قیمت این موتور توی نمایندگی تقریبا 80 میلیون و 500. البته قیمت نقدشه که از نمایندگی نیکران تا اقساط 10 ماه این موتور رو میتونید بگیرید که تبدیل به فکر کنم 87 میلیون میشه موتور، که حالا سایت ها رو چک کنید قیمت دقیق و حالا میزان چک هایی که باید بدین رو میتونید ببینید. ولی در کل قیمت ها خیلی بالا رفته و نمیشه موتورها رو با اون دیدی که داشتی نگاه کردی و اونم یه بنلی 180. خب حالا که تا اینجا اومدیم بریم یکم جلوتر، یه 0 تا 100 هم با موتور بگیریم، شتابش رو بسنجیم. درباره گیربکسش هم بخوایم صحبت کنیم، اول گفتم که یه گیربکس 5 سرعته داره، برخلاف خیلی از موتورهای تو بازار که 6 سرعته است، که به نظر من این خوبه، مخصوصا برای این موتور با این حجم با این راندمان 5 دنده کافیه. و وقتی شما 5 دنده میشه تصادف شده وقتی 5 دنده میشه کورس دنده ها زیادتر میشه و باعث میشه مثلا دنده یکش مثال میزنم 10 تا بیشتر راه بره از یه موتوری که 6 دنده است. و واقعا تستش هم که کردم احتیاج اصلا به دنده 6 نداشت، همین 5 دنده کاملا کافیشه. و در مورد تعویض دنده‌اش هم واقعا نرمه، برخلاف اکثر بنلی‌ها که تعویض دنده های سفتی دارن. واقعا به قولی گیربکس این موتور انگار دنبه میمونه، خیلی راحت تعویض دنده میکنه که خیلی لذت بخشه و اصلا اذیت نمیکنه. گیربکسش از گیربکسش واقعا خوشم اومد. در مورد رادیات روغنش هم بخوام بگم، خب خیلی ها فکر میکنن که رادیات روغن خوب نیست و اگه آب بود بهتر بود. درسته آب بهتره، ولی باید راندمان و حجم موتور رو در نظر بگیریم و حالا بالاخره شرکت نسبت به اون چیزی که برای این موتور بهتره میاد طراحی میکنه و واقعا به نظر من روغن خنک روی این موتور خوب جواب داده. موتور خیلی داغ نشد، همین روغن خنک کافیشه. و یه سری اطلاعات هم بخوام بدم، مثلا خیلی هم خوبه بدونید ECU این موتور از ECU یسون استفاده شده و دلفی نیست. مصرف سوخت این موتور هم اول اینو بگم، ظرفیت باک این موتور حدود 13.5 لیتره که این خودش مزیت میشه، شما خیلی دیرتر میتونید بنزین بزنید. البته اگه خیلی از موتور استفاده نمی کنید اون بنزین شاید یه خورده مشکل دار بشه، ولی در کل چه روی این موتور چه روی خیلی از موتورهای دیگه نذارید
بنزین کمتر از 3-4 لیتر توی موتور باشه، به خاطر اینکه پمپ بنزین داغ میشه، میسوزه و این مشکل توی همه موتورها هست. خب پمپ بنزین توی باکه و این مورد رو داره. خب به خاطر گرمای زیاد هوا که حدود 40-50 درجه است و گوپرو اوورهیت کرد، وایسادیم و گفتم حالا که گوپرو خنک شد میتونم فیلم بگیرم، یه خورده قیافه این موتورم با هم ببینیم که طراحی جذابی داره. این شاسی نردبونی رنگ قرمزش واقعا جذابه. این موتورم تو 3 تا رنگ سفید، قرمز و مشکی به فروش میرسه. که این ور موتورم با هم ببینیم و این دو شمعش یکی این وره و یکی این ور. حالا نمیدونم پیدا باشه توی ویدیو یا نه، ولی یه خوبی که توی این موتور میبینم من جای پرتکشن داره که میتونید پرتکشن نصب کنید که خیلی جلوگیری میکنه از ضربه زدن به موتور. اگزوز این موتورم که دارم الان نگاه میکنم باز خیلی شبیه بنلی 180 میمونه و این موتور جک 2 پا داره که شما خیلی راحت میتونید رو جک 2 پا بزنید برای انجام سرویس ها و چیز دیگه که خیلی خوبه. این دستگیرها هم خوبه، هم برای سرنشین عقب هم برای زدن موتور روی جک. ابعاد موتورم 2 متر و 5 سانت طول موتوره، 1 متر و 6 سانت ارتفاع موتوره، فاصله دو محورش 1 متر و 36 سانته و عرض موتور 81 سانته که تقریبا یه موتور با ابعاد متوسطه. ارتفاع این موتور تا زمین هم 18 سانته و این 78 سانت بودن فاصله زین تا زمین خیلی خوبه. من الان 181 قدمه، 2 تا پام خیلی راحت روی زمینه و راحت میتونم موتور رو کنترل کنم. تقریبا 165-70 به بالا باشید خوبه و حالا جایگیری پاهام خیلی اوکیه، یعنی اگه قد بلندم باشید خیلی فکر نکنم اذیت کننده باشه. اولوش 190 کیلومتر موتورم 1 کیلومتر ساده است، ولی اون باگای مسخره‌ای مثل مال 180 نداره، لرزش و این چیزا. کیلومتر معقولیه و این قسمت میتونید دنده خلاص رو ببینید، چراغ چک رو ببینید، تعویض دنده رو اینجا میتونید ببینید که نشون میده بهتون میزان بنزین، RPM و حالا کارکرد موتور و چیزای دیگه. و وقتی هم راهنما بزنید 2 تا راهنمای گوگلی اون بالا روشن میشه که جذاب بود. تو حرکت هم خیلی دید خوبی داشت. و این موتور سنسور جک هم داره که وقتی موتور رو روشن میکنید و موتور روی جک باشه تا تو دنده میزنید موتور خاموش میشه و دیگه نمیتونید حرکت کنید که خوبه، جلوگیری میکنه از حالا گیر کردن جک به زمین و زمین خوردن. خب اینم اون کمک فنریه که گفتم خیلی شبیه بنلی 180 میمونه و رینگایی که شبیه 180 میمونه رینگ 17 آلومینیوم با لاستیک 180 از ایران یاسا. اینم ترمز 260 میلیمتری دیسکی جلو و اینجا هم رادیاتور روغن رو داره اگه ببینید. خب اینجا دیسک ترمز عقب رو میبینید که 240 میلیمتریه که حتما با هم تستش میکنیم ترمزهای موتور رو و رینگ 17 اینچی با لاستیک 120-70 از ایران یاسا. فقط یه چیزی، من خوب شد تاپ اسپید این موتور رو قبلش گرفتم و خدا رو شکر که اتفاقی برام نیفتاد. برای این میگم لاستیک های ایران یاسا خوب نیست، به خاطری که این موتور با 2-3 هزار تا کار اگه نگاه بکنید قشنگ برجستگی اینجا داره و به قول خودمون قلوب زده بیرون لاستیک که شانس آوردم نترکید و اتفاقی نیفتاد برام. برای همین چیزاست که میگم از لاستیک ایران یاسا استفاده نکنید، کیفیت خوبی نداره، لیز میخوره و زودم خراب میشه. خب یکی از نقاط ضعف‌های بنلی همونجوری که چند ماه پیش توی بررسی بنلی 250 تکسیدند گفتم، جاپایی‌ها مستقیم جوش داده شده به شاسی، مخصوصا اونور، و این میتونه اگه خدای نکرده زمین خوردید و این جاپایی آسیب دید باعث صدمه زدن به شاسی و خراب کردن کلش بشه. با اینکه لاستیک خیلی حالمو گرفت، ولی بریم یه صدایی هم از این موتور بشنویم. اینم از صداش. دیگه بریم به ادامه رایدمون برسیم، ولی این دفعه خیلی یواش و آروم به خاطر اینکه لاستیک صدمه دیده.
آقا ابرقو معمولا تو این موقع روز، این ساعت 3 و 4 تقریبا به خاطر گرمایش که بیرون نمیاد و فکر کنم تقریبا تنها کسی که بیرونه الان منم. ولی در کل در مورد این موتور، در مورد خدمات پس از فروشش، همینجور که میدونی این موتور شرکت نیکران تولید میکنه و واقعا تو ایران میشه گفت بهترین شرکتی که داره خدمات پس از فروش میده شرکت نیکرانه. تمام قطعاتش هست، نمایندگیاش به وفور پیدا میشه و این واقعا میتونم بگم مهمترین مزیتیه که موتورهای بنلی دارن و به خاطر این خیالتون خیلی راحت میخرید. هر جای خراب شد میبرید درست کنید. البته گفتم این موتور جون سفته، خیلی خرابی نداره. و یه سری نکات دیگه هم در مورد این موتور بخوام بگم، این موتور 134 کیلو وزنشه که تقریبا برای موتور 150 سی سی یکم زیاده، ولی مشکلی نداره. حد اکثر بارگیریش 150 کیلو، یعنی شما دو تا ترک 70 کیلو، مثلا من خودم حدود 70 کیلو هم با یه نفر دیگه مثل خودم موتور کم نمیاره، کششش پایین نمیاد. ولی اگه بیشتر، مثلا اگه خودتون 130 کیلو باشید یه نفر 50 کیلو هم بذارید، خب معلومه دیگه موتوری خورده اوف میکنه توانش دو ترکه. و تو این موتور حتما باید از بنزین با اکتان بالا استفاده کنید و خیلی توی شتاب و قدرت موتور تاثیر میذاره. و در مورد ترمزاش هم بخوام بگم، واقعا ترمزای به نسبت بدی نداره، ولی خیلی من راضی نکرد. ترمز عقبش که اصلا هیچی، با اینکه دیسکی هم شده بود ولی خیلی به قول خودمون مالی نبود. ترمز جلو باز حالا یه ترمز بزنیم بد نیست، اگه بتونید با ترمز جلو نگرش دارید که خوبه، ولی ترمز عقب اصلا تعریفی نداره. در مورد چراغ جلوش هم بخوام بگم، یه لامپ معمولی داریم با دوتا هدلایت که وقتی سویچ رو باز میکنید دوتا روشن میشن و وقتی موتور رو روشن میکنی این چراغ روشن میشه. دیلایت و همیشه روشنه، اینم نور بالاشه. متاسفانه رو نورش رو توی شبم نمیتونیم تست کنیم به خاطر اینکه موتور رو زودتر از موعد باید تحویل بدیم، ولی در کل چیزی که از بچه‌ها شنیدم نور بدی نداره. و اینجا به جای خاموش روشن کردن چراغ جلو جفت راهنما رو داریم که وقتی میزنیم توی چراغ هم به اون نشون میده. راستی راهنماهاش هم LEDه، اینم بوقشه. بیپ. خب دنده های موتور هم باید تست کنیم و تاپ اسپیدش رو بزنیم بریم برای تست این دوتا. 38 تا کاتاف دنده 1، 60 تا تقریبا کاتاف دنده 2، 80 تا کاتاف دنده 3، 98 تا کاتاف دنده 4، 115 16 تا رفت. البته من الان به خاطر این سرعت رو کم کردم چون واقعا بالای 100 تا که میره تعادل موتور هیچه، یعنی قشنگ موتور توی کوچکترین بادی میخواد از دست در بره و اصلا بهتون پیشنهاد نمیکنم بالای 100 تا یا توی جاده با این موتور برید چون واقعا خیلی خطرناکه و اگه توی جاده هم خواستید برید با سرعت کم حرکت کنید. حالا باز اگه شد تو راه برگشت تاپ اسپید دیگه ازش میگیرم.
خب دوباره که تستش کردم همون 115 تا تقریبا و قشنگ مشخصه که موتور روی کاتافه، چون هی 115 کم و زیاد میشه و یه مشکلی که داره خیلی رو مخ چشو اذیت میکنه، کیلومتر میپره کم و زیاد میشه، 2 3 تا 1 4 تا اینا میره و واقعا هم رو مخ هم چشو اذیت میکنه. ولی در کل بهتون اصلا پیشنهاد نمیکنم این موتور ریمپ کنید و باش سرعت برید. اصلا این موتور رو برای سرعت نخرید. نه تنها خیلی فشار میاد وقتی به 100 کیلومتر میرسه به بادا، خیلی بهش فشار میاد تا میاد کیلومترهای بیشتری رو بره، هم خیلی نامتعادله و واقعا میتونه حساس باشه. البته لاستیکای ایران یاسا که 100% تاثیرگذاره، گرمای هوا 100% تاثیرگذاره، ولی در کل خود موتور توی سرعت موتور مطمئنی نیست. فقط یه چیز بعدی که راجع به این موتور دیدم میتونه خطرساز باشه، این جکه. بعضی موقع اینجوری میاد پایین و به زمین گیر میکنه، موتورم خاموش نمیشه، چون سنسور جک وقتی به آخر میرسه عمل میکنه و موتور رو خاموش میکنه، که این شاید بتونه دردسرساز بشه اگه یه بار گیر کنه به جایی. اینم چراغ قرمز که ما همیشه پشتش وای میسیم. راستی به اینم اشاره کردم، حالا نمیدونم دقیق گرفتی یا نه، این موتور مثل بقیه موتورهای بنلی موتور با استهلاک زیاد نیست و خرج زیادی نداره، ولی روغن خوب توش استفاده کنیم باعث میشه عمرش خیلی بیشتر بشه، خیلی تاثیرگذاره توی کیفیت و موندگاری موتور. ولی میگم استهلاک بالایی نداره، چه میدونم سنسور دمای آب نداره سالی 2 تا بسوزونه یا قطعاتش به این زودی ها خراب نمیشن. در کل استهلاک کمی داره این موتور و جون سفته. خب دیگه بریم کم کم برای جمع‌بندی. خب این موتور رقیبای خیلی سرسختی داره تو بازار، حالا که جدی ترینش تقریبا CF 150 ولی NS 150 160 و خیلی از هندی‌های دیگه رقیب سرسخت برای این موتورن و این موتور فروش خوبی داشته، حالا هم به خاطر اینکه موتور خوبیه، هم به خاطر خدمات خوب شرکت نیکران این موتور فروش بالایی رو تجربه کرده، چه این مدلش چه مدل قدیمش، و هر دو موتورهای خوبی هن. همینجور که تو ویدیو دیدیم یه موتور جون سفت رو داشتیم که به قول خودمون خرکار بود، دیر خراب میشد. شتاب پایینی داره، سرعت پایینی داره، ترمزگیری متوسطی داره، ولی قیافه خوشگلی داره، بروزه که این یه واقعا تمایز براش حساب میشه. هندلینگ خوبی داره، سواری نرم و راحتی داره، کلا کیفیت سوارش خوب بود، هندلینگش به نسبت خوب بود و در کل این موتور 80 میلیونی به نسبت ارزش خرید بالایی داره و بهتون پیشنهاد میکنم خریدشو. حالا هم دیر خراب میشه برای مصرف شهری. اگه دنبال یه موتوری هستید که سرعت نمیخواید برید، شتاب بالا براتون مهم نیست ولی میخواید تو شهر حرکت کنید و راحت باشید، این موتور خوبیه توی دسته نیکدا. و دمتون هم گرم که تا اینجا ویدیو با ما همراه بودید. اگه هر نظری پیشنهادی دارید، اگه صاحب این موتورید، حتما تجربیاتون رو کامنت کنید که خیلی کمک میکنه به بچه‌ها توی خرید این موتور. و دمتون گرم. خلاصه 2 تا ویدیوی دیگه بهتون پیشنهاد میکنم که اون 2 تا رو ببینید و تا ویدیوی بعد، خدا نگهدار.